مردمی و یکیش مرد خیلی وای ناراحت مثل بستیم اصلا چیز نمیشه تو گشته مرده چیزی مال چیزی که مرده مال هیزه و چنه چنه لیل همی داغل چنه نبینی من اشتابه جارم سیاه خوب یابو آنی آب لگودنی هر جرده ها؟ نه باید گوی دسته هر جرده یابو شو ببینیم یه چی ده ها؟ این حاله اومدش رو ای حاله همون او حاله هو او حاله یابو منی خواهی چیه چه نوعی گوی خام بشورم خامسش کنم پاک ها؟ پاک نیخوا همون اینجا لبیا فهم این واقعی نانی شیری Şimdi biraz nice spacey. خوبن آن نه
شايلو إيه تشام مرده سكينة خلاص بكشة السال هم دارن هلی آوردی مرد ندنی اون مرسنه نبود باز بمیر هاشو باز صحابي خال ودار فشو بمیر با سبیان سیشو خوبی چی نمرده میخواد درمون دیار دارن بودم شبیه چیزون بنرم تمانی بخواه پاچ شوکی و چه شوکی همه جلد تایا چی که تن شومن ستا بشومن شو یمون خوبیم نشوانه بیم نشان بیم شوم ایشان ویلیو دونی بکنیم خود در نیستن چالیون یه خوبیو نه یه چی بهتر هم دنیا خوبی دنی سوخو از دنیا گانس خوبو موبو شاهدو ایش امورده اصلا یدون هم نیمینش زنزلی هیچ نوردی بینیم شو تاموردن کار. یه خیلی اصل داره منی بینی نو اصله بعد. صدای چین چه خارجشون مریض خارجشون مریض شما بگانسن من مستر میام. مریض همه هفت نه مریض دارم. سن نو؟ هفت. 8 تا. خو این نبیش دست بریم به. یه شنی او بینیم منو. این ابنو آن منو. برن شو تا دست سلما چندتری را یه خونده مرده همی با امینه بوسه هیچ میگم بیا هی دست نه Yazdım da hiç. İxa şu derari ani xa اینو چه سه یعنی ها چالیو اینو چه سنه بینش وانه یه 70 سال زن بوداری هیوه میگو دارش نمایی نه چش مريت سنتي اللي تبيها بس تبون منشي وشاب دارمون بونش ابراهيم يرو اه مش هنا مش لا يخا نص هي بقتوس بياش جيتن مش جيش يكب بريس يوم كان دي بس
شایلو ایشان انگار مرده. ایشان مرده. صحابش کامل. ها؟ صد بمردن 2 ماه 3 ماه نه همش مرد. 100 سال پیش خرچه ما بالا اینو. چرا؟ اون سال اسعد ایفیان من نزدم. اینو اون سال اسعد ایفیان. یه رو بیا و نشو درست شو کن. هر کسی تابره نیشو هر کسی نسونی. لدو یه چیش لدو. شایلو ایش خیلی خوبه. یه چیز بس همش. یه چی بود تلافی همش درال. ها؟ ایگمون اسمین همه بونجو. چه؟ پسه؟ منی خوب برنیم شو نه خوب سیه شو بی. هجر شو چرا ها شو منو سهره هم ها ترسم. ایران. یعنی منش. یعنی یابو هم بیشتر نظرم بوش برام منیه چیش نه؟ شوش من تهیه چند. ساکو. نکنی ول شو شو روها یافت. یک دستی چله جله جستون. ساکو نی وچینه. نه تا اینو نه تا شو هستیم نه اینو هم سال تا اونجونه و بهره لیچینی دوزه ای آوردم اجرام قبلی یه چی که هنر و دو یه چی رو بالا بیرو یافت. عشق مشو استو کلیوی ها؟ نه برفش پاچه. تا خورمه هایشون هر کوش خورمه خوب بینه اون سنه بدین شو مثلا شا ماشون همشون رو بده شو سر رفته. چند ویدن هستی شکلی نکش خرابه باز به دست شکلی ویدن روز چند خراب بیشتر. زیتون رازم داشت کنید.
بیش از سینه بود. Oj, gązeń mu klian morden, czalił. دو 10 سال گنزل همه مردن. تا کلن داره این شوف سر دارن سرشون همون نداره آوردیم بخرین. شلویان؟ شلوی نه هیزه خرده خانم درا هیزه خرد شد كلان وما سان كلان بريدن شون رهتن شون مناش
بودن رای دارو بیاری بنیمشو تماش مرد نیستی که داری بشی چیکار کنم من چجوری ماشین شوتسه بیشه اصلا من میدونستم ماشین شوتسه شوت چنی بیدم اون سکنه داستن مریض داست این خورمه‌هاش نمیخواد راریا میخواد منو آخره دیوشون هم کنید گلابه آنیتو برن برنشون ماشي قاعد يتسين تقريبا مش هتزعم فيه الانفورماسيون اللي بوين بشو شو تعرف اصلا ها هذه الطريقة آدم دفني جرام البارزين خمسة مال تابوني يا رئيسش كيم جاني خاص سكني أنا برشو لي عصية ده نه مال معنی ابو بنی مشوده نه معنی خیلی خراب بودش مال اینیم بالا صرف شوه او بو هر چی تری بو خود
مو استدكوها مو اللي بيخو تابعه بدران شو خبرني شلون خاف كوا زلمه تاشكي تبي أسئلة تشاركني ما أصدقكم أين أول نسيته شادي وبيني وقته بيجي يوم يقول مال تسبيك شادي هون مال بيجي أسألك شهام من يشبه بيزا بمال هنا واضح جميل او بیان همین معنی آبو شروع شد باش پوشی تو یا سنینی بشو تو دبر خاطر باش پوشی بهتره اون بیاری ها خب شو برام هم چند تا بودم ساندی بربیم زدی بیسا بعدی نشتن آن نه ها برخورا خب شو بیام همه همون نانی خوابشونی صاحب کن نیست متشتیم هرچه بویش ها اینجا چی
اینجا بونی بشوری نه؟ Pişir. Çileyen yapacak. Pişir yaşım. Güzel. ماشینه اینجا میرسه. Hadi. نه همشونو ها بساشون ها یعنی خادم یه دفعه خیلی بوده برادری خلصت نه یا
Yeah, I used to be out of